السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان عزیز، الله سبحانه و تعالی را بر هر من و فضلش سپاسگزار هستیم از اینکه نعمتهای بزرگی را شامل حال من و شما گردانیده است. یکی از نعمتهای بزرگ پروردگار نعمت زبان هست. مسلمان باید متوجه زبان خود باشد، چون زبان هست که انسان به وسیله او برای خود دوست پیدا می کند و زبان هست که انسان به واسطه او برای خود دشمن پیدا می کند. و رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم می فرمایند کسانی که الله و رسولش را دوست دارند یا سخن خیر از زبانش صادر شود و یا اینکه سکوت را رعایت کنند، چون زبان ترجمان قلب هست و قلب در تمام اعضای بدن انسان حکومت می کند. از این روز که علما می فرماید تا زمانی که یعنی سخن نگفته ای و رو به تکلم نه آورده ای، زبان اسیر توست و هر زمانی که سخن و تکلم کردن از تو صادر شد، تو اسیر زبانت می شوی. پس انسان اگر نتواند که سخن خیر بگوید، باید اسیر زبانش نشود، چون که زبان خیلی اگر استفاده خیر شود ویژگی های بسیاری را دارد و این را فراموش نکرد که نبی اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود الکف لسانک، زبانت را بگیر و زبانت را بر خیر قائم کن و زبانت را بر خیر آماده کن تا شود که باعث رضامندی پروردگار و باعث رضامندی رسولش. انسان می توان به واسطه این زبان رضایت الله و رسولش را برای خود فراهم کرد و انسان هم می توان به واسطه این زبان قهر خدا و رسولش را به طرف خود جلب نمود. بناهن الکف لسانک.